یه نمایندگی داشته باشید که بیشتر تمرکزتون روی این باشه. کسانی که خب میفروشن، خوبم میفروشن و ثابت کار. و یه حالت انحصاری. انحصاری رو الان بهتون میگم چجوری تطبیق کنید. انحصاری این تو شرایطی بدید که اگر کسی گرفت هیچ آسیبی به سیستمتون وارد نشه. میرم سراغ ساختار انحصاری. چجوری تعریف انحصاری بدید؟ یه عدد مالی گیج نشید فقط لازم مالی قطع گوش بدید. اگه خواب بیدار شد چون گیج نشید. یه عدد مالی برآورد فروشتون تو سال میشه. یعنی خودتون بگید دوست دارم امسال توهم نزنید با توجه به رزومتون 1 میلیارد بفروشید. این برآورد. درست شد؟ این 1 میلیارد رو تقسیم کنید به جمعیت ایران. چرا مثلا 1 میلیارد تقسیم بر 80 میلیون یه ایکسی در این ایکس رو بذارید جلوی هر شهر و در جمعیت اون شهر ضرب توقع فروشتون از هر شهر دستتون. پس قیمت هر شهر میفهمید اینقدر ظرفیت میشه. بیاید این عدد رو ضرب در 2 یا 3. چرا ضرب در 2 یا 3 میکنم؟ حاشیه امنیت. حاشیه امنیت. چون من قطعا میدونم همه شهرها نمایندگی نمیدم. ضرب در 2 یا 3 میکنم که حالا که انحصار میدم از اون شهر یکی اومد از من گرفت قطعا چون این میبره 4 تا دیگه هم به من درخواست میدن. درست؟ بتونم پول بیشتری از اون تصورم رو به دست بیارم. پس ضرب در 2 یا 3. بعد میام یه کار دیگه هم میکنم. تهران رو جدا میکنم. مشهد، شیراز، اصفهان، تبریز، کرج اینها رو هم جدا و نمای داخل. تهران رو ضرب در 10 میکنم. این 5 تا شهر بعدی رو هم ضرب در 4 یا 5. چرا؟ چون 70-80% درخواستات مال همین 6 تاست. شما هر چقدر کمتر تو تهران نمایندگی انحصاری بدید به نفعتون. چون خیلی هم پخش‌ها از تهران داره تو کل کشور پخش میشه. پس بهتره تهرانتون براتون باز بمونه. تحت هیچ شرایط تهران پر نشه. اینو به همه کشورهای جهان هم تعمیم بدید. پایتخت‌ها رو راحت پر نکنید. پایتخت‌های هیچ کشور رو راحت پر نکنید. از اون قراردادهایی که ببندید گیر می‌کنید. به راحتی از تو قرارداد در نمیاد. درست شد؟ به این فرمول انحصاری بدید. هر کی این فرمول رو اجرا نکرد میشه نماینده. هیچ مشکلی هم وجود نداره. یعنی میگم انحصار هم میخواد این عدد مالی شهرش رو در بیارم خیلی مدون منظم. میگه من انحصاریتون رو میخوام. شما الان به 100 تا شرکت ایرانی زنگ بزنید. بگید نمایندگی انحصاری. ببین چند تاشون یه فایل مرتب بهتون میدن. 3 تاشون هم نمیدن. میگن درخواست بدید بررسی کنید بعد یه عددی دارن واسه همه شهرها مشخصه ثابته بر اساس اون شهر صحبت. ولی شما وقتی مدون بودید میاید برای که مشتریتون هم راحت بشه مثلا شهرها رو تو 4 سطح تعریف می‌کنید. شهر سطح 1، سطح 2، سطح 3، سطح 4. سطح 1 میگید 6 تا شهر اول ایران. سطح 2 میگید تا 40 شهر اول ایران. سطح 3 میگید تا 150 تا بقیه‌اش هم میگید سطح 4. چون خیلی فرقی بینشون نیست. جمعیتاش میگید مثلا 5000 تا 6000 تا 2000 تا اختلاف داره. اصل جمعیتون همین 40-50 تای اول داره میچرخه. خیلی راحت بهش بگید شهرتون چیه؟ میگه این.
میگه طبق اکسل ما سطح 4 سطح 4 انحصاری میگیم با 5 میلیون. میگه برام سنگین بگو به عنوان نماینده فلان فعالیت به عنوان نماینده فعالیت کنید تا برسید به اون حد انحصاری نداریم. اگر هم دادیم شرایط خوبی گرفتیم، پس دغدغه برای اون به وجود نمیاد. اشتباه اونجاست که شما احتمالا اگر خودتون طراحی میکردید میمدید عدد ذهنیتون رو یه ذره رویایی تر میگرفتید، به شهرها تقسیم میکردید، بعد انحصاری میدادید. اینجا اشتباه. یعنی اونایی هم که پول میگیرن یک دست تقسیم کردن، ولی ما این کارو نمیکنیم. ما برای مشهد و شیراز و اصفهان نسبت به ساری و رشت یه پوان بیشتری قائلیم، چون می‌بینید اینجا اتفاقات بیشتری میفته نسبت به اون شهرها. درست شد؟ نه. این میشه ساختار مالی و کاری انحصاری غیر انحصاری عامل فروش. عامل فروش اشکالش ندارم و هم مشتری پرتکراره. همه ذهنم هم روی نمایندگی‌های غیر انحصاری و نمایندگی‌های عادی. حالا این تعمیم داده میشه به تمام جهان. طرف میگه من از افغانستان میخوام، از عراق میخوام، دوباره بیاید عراق رو تقسیم کنید. نمیخواد عراق شهر به شهر بزنید، یه کردستان عراق بذارید مثلا، یه بغداد بذارید، کربلا نجف رو میتونید جدا کنید، نمیتونید جدا نمیکنید، ولی عددش رو درست تطبیق که براتون توجیه داشته باشه. هیچ کسی نمیتونه به شما بگه چرا عدد انحصارتون گرونه یا زیاده، چون عدد بالا نشونه چیه؟ بزرگی شرکته. نکته دوم، اگر این عدد رو نداشته باشیم چی میشه؟ اعتراض میکنه آقا من مسئول جا انداختم یکی دیگه گرفت چی؟ میاد به این اعتراض کنه آقا زحمت شما میکشیم یکی دیگه میاد میبره. میگه نه آقا من ساختار انحصاری هم دارم، نه سیستمم باگی داره نه سیستمم برای من مشکل سازه. یه سیستم راحت طراحی میکنم و به این صورت کارمون پیش میره.